به نام خالق مزه ها آماده شید برای یه تحچین گوشت بدون هیچ گونه روغن صنعتی و البته با روش شف ضمیر. همراه باشید. سپاس از همتون. 3 کیلو راسته گوسفندی دارم اینجا، حدوداً 100-150 گرم دنبه. برنج احتیاج داریم، پیاز سیر و یه سری ادویه‌جات گرم. یه غذای امروز بزنیم لذت ببریم. چینی ها یه عادت غذایی و آشپزی خیلی خوبی دارن که همه چیز رو آبپز میکنن بعد استفاده میکنن، به خصوص گوشت قرمز رو. من هم به شما توصیه میکنم انواع گوشت قرمز رو حتما آبپز کنید و بعد استفاده های متفاوت داشته باشید. الان هم من از این روش چینی ها میخوام استفاده کنم. البته روش همه کشورها هستش، ولی خب چینی ها بیشتر مقید هستن روی آبپز کردن گوشت قرمز. راسته هامونو من حدودا 3 کیلو راسته دارم. باید توصیه میکنم راسته ها رو به قطعات کوچکتر تقسیمش کنید. که به خودش نپیچه توی قابلمه. راسته های گوسفندی رو به قطعات کوچکتر تقسیم کردیم. منتقلش کنید توی قابلمه تا روی سطح گوشتاتون آب بریزید. شعله اجاقتون رو افزایش بدید و بذارید که جوش بیاد. اگر دوباره منو محکوم نمی کنید که خیلی عاشق دنبه هستی، یه 100-150 گرم دنبه هم بهش اضافه کنید. ما قرار روغن صنعتی استفاده نکنیم، ولی روغن مورد نیاز غذامون رو باید از یه جا تهیه کنیم و بهترینش روغن‌های حیوانی و دنبه هستش. اگر دنبه گیرتون نمیاد در کشورهای مختلف، میتونید از کره حیوانی استفاده کنید. بزن برید. یه دونه پیاز رو به 4 قسمت تقسیم کنید و منتقلش کنید تو قابلمه همراه گوشت ها. یه 2 تا بوته سیر کوچیک با پوست اضافه کنید. نمیخوام این غذا طعم سیر بگیره، فقط میخوام گوشت رو زخمگیری کنم. یه مقدار دیگه باید آب اضافه کنم من به این غذا. یه تیکه چوب دارچین. یک کم مزه غذامون رو عربی طورش کنیم. 2 تا یا نهایتاً 3 تا میخک. جوز هندی هم باید به این غذا اضافه کنیم، البته نه به این تعداد، یه دونه کافیه. برای اضافه کردن جوز هندی حتما بشکنیدش با هر وسیله‌ای که دارید. کاردو بذارید. یه ضربه. 2 تیکش برای این غذا کافیه. صبر میکنیم که آب به جوش بیاد. اگر که در رستوران میخواید این غذا رو طبخ کنید، حتما کف روی گوشت رو بگیرید که به صورت ذرات معلق تو غذاتون نباشه و زیبایی غذا رو از بین نبره. ولی اگر در آشپزی خانگی دارید این غذا رو طبخ میکنید، میتونید کف غذا رو بذارید باشه. دانشمندها میگن که ویتامین و خاصیت زیادی داره. دیگه گردن خودشون که داره یا نداره، ولی در رستوران حتما کف روی غذا رو بگیرید، اگر نه زیبایی غذاتون رو از بین خواهد برد. درب قابلمه رو میذاریم تا سریعتر آب جوش بیاد. هیچی برنج ایرانی نمیشه. به تعداد نفرات و دلخواهتون برنج رو تهیه کنید. برنج ایرانی باشه خیلی بهتر. برنج رو بشویید و با آب معمولی بدون نمک خیسش کنید. همزمان که گوشت داره طبخ میشه و پخته میشه، همون موقع هم برنج رو بشورید بدون نمک خیسش کنید، بذارید کنار. بزن بریم. دوستان عزیز، من باز هم توصیه میکنم کف روی غذا رو بگیرید. طعم غذا رو خراب میکنه، حتی تو مصرف خانگی. ولی اگر با طعمش مشکل ندارید و ظاهر غذاتون به هم بریزه مشکلی ندارید، بذارید باشه. بعضی دوستان حسابی روی این داستان تأکید دارن که کف روی غذا رو، کف روی گوشت رو نگیرید، ولی من توصیه میکنم بگیرید. برنج رو هم شستیم، آب ریختیم، خیسش کردیم بدون نمک. یه توصیه بهتون میکنم، به مراحلی که من ادویه‌جات رو به غذا اضافه میکنم خیلی توجه کنید. تا الان نه نمک نه فلفل، هیچ ادویه‌ای به صورت پودری و غذاهام اضافه نشده. فقط دارچین، میخک و جوز هندی بود که به صورت نساییده اضافه کردم.
به این مراحل خوب دقت کنید. تقریبا گوشت نیم پز شده، وقتشه که یه حالی بهش بدیم با ادویه ها. مقداری نمک بزنید. ما نمک کل غذا رو اینجا اضافه کنید، به برنج قرار نیست نمک بزنیم. نمک رو تنظیم کنید طبق ذائقه خودت. یه سر قاشق فلفل سیاه، یه سر قاشق فلفل قرمز. حالا به خاطر اینکه یه کمی این غذامون رنگ و رو بگیره، یه مقدار خیلی کم زردچوبه هم بزنید. کار دارم من با این زردچوبه و آب این غذا، آب این گوشت. یه کوچولو دیگه هم بزنیم که دیگه مدیون این غذا نباشیم. به قول مشهدی‌ها خلاص. درب ظرف رو باید بذاریم و بره پخت نهایی. خب گوشتا پخته شد، یه 2 ساعت و نیم تا 3 ساعت بهش زمان دادیم، کامل پخته و نرم شده. اجاقتو خاموش کن و قابلمه‌تو از روی اجاق بردار و بذار یکم از دما بیفته. گوشتا کاملا پخته شده، وقتشه که از آب خارجش کنیم. گوشتا رو کامل از آب خارج کردیم. با یه وسیله کفگیری، ملاقه چیزی، این محتویات داخل آب رو، این سیر و پیاز و دارچین و اینا رو خارج کنید. تقریبا تا جایی که تونستیم مواد جامد داخل این آب رو خارج کردیم و دنبه موندش. دنبه رو کامل خوردش کنید و با آب مخلوط بشه. اگر یه چیز دیگه پیدا کردم، این جوز هندیه رو هم برش داریم. اگر هندی بلندر دارید با هندی بلندر، اگر گوشت‌کوب برقی دارید با گوشت‌کوب برقی کامل این دنبه رو پوره کنید. اگر هم ندارید مشکلی نیست، با یه کفگیری، قاشقی، چنگال چیزی کامل خوردش کنید. یه دستمال تنظیف یا یه دستمال کاغذی بردارید و دور قابلمه رو از داخل کامل تمیز کنید. گوشت‌ها رو از آب خارج کردیم، دوباره قابلمه رو منتقل می‌کنیم روی اجاق. یه مقدار دیگه آب می‌ریزیم روش و می‌ذاریم کامل جوش بیاد. همینطور که دقت می‌کنید آب کاملا در حال جوشیدنه. تو این مرحله برنج رو آبکش کنید و به این آب در حال جوشیدن اضافه کنید. ببینید من نمک توی برنج نریختم، میخوام اینجا یه شوک بهش بدم. آب حتما در حال جوشیدن باشه. کل برنجمون رو منتقل میکنیم داخل قابلمه و همش میزنیم. یه بند انگشت باید آب بیاد روی برنج ها. اگر کم بود میتونید آب جوشیده اضافه کنید. برنج رو چند باری هم بزنید و وقتی که شروع کرد به جوشیدن، زیر اجاق و شعله رو یک کم کمش کنید. توی این مرحله که برنج در حال پخته شدن هست، نمکش رو تنظیم کنید، بچشید و به اندازه ذائقتون نمک اضافه کنید. اگر که میخواد یک مقداری تندتر باشه میتونید فلفل هم اضافه کنید. خیلی هم عالی. برنج آماده شده، وقتشه که شعله رو کم کنیم و دمش کنیم. ولی ما این کار رو نمی کنیم. تو این مرحله شعله رو خاموش کنید، بریم برای مرحله بعد. برنج چه زمانی آماده میشه؟ تقریبا یه بند انگشت تا 2 بند انگشت که روی برنج آب بود شروع کرد پختن و غل زدن. زمانی که دیگه آب کم شد، برنج رو با دندون یا با ناخن تست کنید. باید زیر دندونتون نرم باشه، نه خام و نه پخته باشه. آماده است برای دم کردن. خب اگر دقت کرده باشید تا حالا از هیچ گونه روغن صنعتی ما استفاده نکردیم. برنجمون رو سعی کردیم با آب گوشت و روغن دنبه روغنش رو تأمین کنیم. چون تحچین داریم مجبوریم یکم روغن استفاده کنیم. حالا شما میتونید از کره استفاده کنید یا روغن زیتون، خیلی کم. یه مقدار هم زعفران اضافه کنید. توی تحچین زعفرون خیلی مهمه. خسیس بازی در نیارید، خیلی بریزید. توی این مرحله گوشتا رو بردارید با دستتون یه مقداری، حالا اگر راسته داشتید به این صورت گوشتاتون رو به هر شکلی که هست کف ظرفتون بچینید. یه مقدار فشار بدید گوشت ها رو، اگر که با استخون بود مثل این گوشت های من، که کامل با تمام کف ظرف تماس برقرار کن.
کامل فشار بدید. البته من گوشتم با استخونه دارم فشار میدم ها که گوش کامل باز شه و نمای قشنگی داشته باشه. لابلاش شروع کنید برنج ریختن. تمام ظرف روی گوشتا برنج بریزید و گوشتا زیر برنج کاملا مخفی بشه. این غذا اصالت خاصی نداره که بگم مال چه منطقه‌ای هست. این یه غذایی هست که من سالها طبخش میکنم و به مشتریام ارائه میدم. روش خودم هست. اگر در رستوران میخواید برای مشتریتون این غذا رو طبخ کنید، از قالب‌های تک نفره هم میتونید استفاده کنید. خیلی خوب در میاد. خیلی عالی. تمام سطح ظرفمون کامل با برنج پر شد و کامل یه سطح و یه اندازه پخشش میکنید. روی این برنج هیچ فشاری نیارید، بذارید خودش با وزن خودش روی گوشت بخوابه و تمام آماده شد کامل تا بره روی اجاق. بذاریدش روی اجاقتون رو روشن کنید با شعله خیلی کم. درب ظرفتون رو بذارید، حالا اگر دم کنید دارید ندارید، یا اگر از این درب‌هایی که سوراخ هم داشته باشه مشکلی نیستش. 1 ساعت بهش زمان میدیم. حدوداً 1 ساعت تا 1 ساعت و ربع این غذای ما توی دم بود و آماده شده. اجاق رو خاموش کنید، درب ظرف رو بردارید، بذارید 10 دقیقه 1 ربع تو حال خودش باشه، بعد برش گردونید. دوستان با عشق، تحچین ما آماده شده، بریم برش گردونیم ببینیم چه کار کردیم. یا خالق مزه ها، سنگینه، باید یهویی بریم. آی فیلم بردار، بیا جلو. واو، اینم یه غذای متفاوت دیگه با روش‌های بنده شف سمیر. رخ کار رو ببینید، طعم و مزه رو من با شما شرط می‌بندم که بهترین خواهد بود. یه مدل تحچین دیگه هم داریم که با ماست و تخم مرغ انجام میشه و طبخ میشه. اون رو در آموزش‌های بعدی حتما براتون تدارک خواهم دید. فعلا لذت ببرید با این. عجب بویی، عجب رنگی، واقعا جاتون خالیه. توصیه میکنم این روش رو حتما امتحان کنید. بیا جلو. تقدیم به شما دوستان با عشق.